توبه در وقت باشه. وقتم دو تاست، وقت خصوصی و وقت عمومی. وقت خصوصی اجل وقت روح به حنجره رسید دیگه در توبه بسته میشه. دوم اینکه آفتاب از مغرب طلوع بکنه، این وقت عمومی است، دیگه در توبه بر کل خلایق بسته میشه. و یک شرط دیگه هم وجود داره، شرط ششم، زمانی که حق الناس باشه. اگر حق الله باشه این 5 تا شرط ضروری است. و اگر حق الناس باشه، غیبت کسی کردید، بهتان زدید، مسخره کرده از کسی، ناسزا به کسی گفتید، ظلم به کسی کردید، مال کسی رو برداشتید، اگر که اون در حیات باید، اگر میدونی که فتنه‌ای روش مترتب نمیشه بزرگتر از حلالی طلبیدن، مثلا برید حالا مثلا حلالی بطلید، شاید چه اونجا جنگ بشه، زد و خورد بشه، اصلا یه نفر کشته بشه. اگر میدونی که فتنه‌ای بزرگتر از حلالی نطلبیدن از طرف و طرف در حیاته و دسترسی بهش هست که حلالی بطلبید، اگر غیبت و مسخره و تهمت و بهتان اینا باشه، باز حق الناس 2 تا حقه. حقی است که در خصوص غیبت و فلان و ایناست و حق مالی است. حق مالی باید بر بگردونید. اگر نشد توی پاکتی بنداز، شماره حسابش بگیر، به حسابش واریز کن، یه نامه‌ای براش بفرست، ناشناخته، من یه روزی مال شما رو دزدیدم، الان پشیمان شدم. مگر دوست پشیمان نمیشه؟ مگر دوست توبه نمیکنه؟ دزده هم یک معصیته، شرابخوری هم یک معصیته. نامه براش بفرست که الان پشیمان شدم، این مالت این قدر بوده، الان فرستادم تو حسابت، از اسمم نپرس، فقط حلالم بکن. یا این که بنداز تو دیوار خونهش از روی، و اگر مرده زن و بچهش، اگر کسی نداره همون مالش به نام خودش خیر کن. اما اگر مسئله حیثیتی آبروست، شهامت به خودت بده، اگر نه فردای قیامت مدعیت میشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند طرف فکر میکنه سرمایه داره، همه اعمال خیر داره انجام میده، کارهای خوب، روز قیامت میره انتظار داره که خداوند بهش بگه مستقیم برو تو بهشت. مسیرش، نگاهش به طرف بهشته که من الان میرم، حرکت میکنه به طرف بهشت، فرشته صداش میزنه بیا که طلبکار برات پیدا شد، بیا کجا میرید؟ چرا عجله دارید؟ طلبکارات آمدن. میگی اینو میشناسید؟ میگی ولی میشناسمش. شاید هم حاشا بکنه ولی نمیتونه حاشا بکنه. میگی این طلبکار شماست، خواسته که طلبشو وصول بکنه، الان سرشو میگیره. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. اونجا مرد از زنش فرار میکنه، زن از شوهرش فرار میکنه، فرزند از پدر و مادرش فرار میکنه که شاید مادرش بگه 9 ماه تو چه کم بودی، 1 حسنه کم آوردم، پسرم کمکم کن، به من هدیه بده. پسر فرار میکنه. یوم یفر المرء من اخیه. خیلی سخته. تو دشت محشر هیچ سخاوتمندی در دنیا سخاوتمند نیست. تو دنیا 100 میلیون سخاوت میکرد ولی اونجا 1 حسنه به مادرش نمیده. و یک گروه هم بین بهشت و دوزخ مات و مبهوت موندن، پرونده هاشون نگاه کردن که خوبی هاشون و بدی هاشون به اندازه همه، نه خوبی اضافه دارن که اونا رو به بهشت ببرن، نه بدیشون که اونا رو، ولی نگاهشون به طرف بهشته که شاید خدا بگه حالا بفرمایید برید.